سلام به همگی، خیلی خوش اومدیم. امروز میخوایم بریم سراغ یکی از مهمترین و شاید گیج کننده ترین بخش‌های پاور بی آی، یعنی حالت‌های اتصال یا همون کانکشن مودز. حتما اسمایی مثل ایمپورت یا دایرکت کوئری به گوشتون خورده، ولی واقعا فرقشون چیه؟ کدوم یکی به درد کار ما میخوره؟ خب دیگه وقتشه که این گفت رو برای همیشه باز کنیم. پس بزن بریم. تا حالا براتون پیش اومده که کلی برای یه گزارش پاور بی آی وقت گذاشتین، همه چیزش عالیه، ولی وقتی میخواین به مدیرتون نشونش بدین یا انقدر کنده که آبروتون میره یا داده‌هاش مال چند روز پیشه، این یه درد مشترک، خیالتون راحت. تقریبا همه ما اینو تجربه کردیم. اما خبر خوب اینه که راه حلش درست جلوی چشممونه. و راه حل دقیقاً همینجاست. توی یه انتخاب بظاهر ساده، حالت اتصال. باور کنین همین یه انتخاب میتونه یه گزارش رو از یه لاک پشت خسته تبدیل به یه یوزه پلنگ تیز پا بکنه. پس بیایم با هم ببینیم چه گزینه‌هایی روی میزمون داریم و هر کدوم به چه دردی میخورن. بسیار خوب. اول از همه بریم سراغ معروفترین و پرکاربردترین حالت، یعنی حالت ایمپورت. از اسمش هم مشخصه دیگه. قراره یه کپی از داده هامون رو وارد پاور بی آی کنیم. ببینین، حالت ایمپورت رو اینجوری تصور کنین که انگار از کل دیتابیستون یه عکس فوری، یه اسنپ شات میگیرین. پاور بی آی این عکس رو برمی‌داره، با یه تکنولوژی خفن به اسم ورتی پک حسابی فشرده و بهینش میکنه و توی فایل خودش ذخیره میکنه. نتیجهش چیه؟ سرعت فوق‌العاده بالا، چون داده ها دیگه لازم نیست از جای دوری بیان، همینجا بغل دست خود گزارش نشستن. خب خوبیاش چیه؟ اول از همه همونطور که گفتم سرعتش بی‌نظیره. دوماً دستتون برای استفاده از تمام قدرت پاور کوئری و فرمول‌های دکس کاملاً بازه. اما از اون طرف یه سری بدی هم داره. مهمترینش اینه که داده‌ها دیگه زنده نیستن. مثل همون عکس فوری، مال لحظه گرفتن عکسن. برای بروز شدنشون باید رفرش بشن. تازه محدودیت حجم هم داریم و اینکه کپی کردن داده‌ها میتونه یه سری نگرانی‌های امنیتی هم ایجاد کنه. خب حالا اگه سرعت لحظه‌ای و داده‌های آپدیت شده برامون از همه چیز مهمتر باشه چی؟ اینجا دو تا بازیگر اصلی وارد میدون میشن که کارشون اتصال زنده به داده هاست. دایرکت کوئری و لایف کانکشن. حالت دایرکت کوئری دقیقاً برعکس ایمپورت عمل میکنه. اینجا دیگه خبری از عکس فوری نیست. انگار دارین یه ویدیوی زنده از منبع داده‌تون تماشا میکنین. هیچ داده‌ای کپی نمیشه. شما هر بار که روی یه فیلتر کلیک میکنین یا یه نمودار رو تغییر میدین، پاور بی آی در جای یه کوئری میفرسته به دیتابیس اصلی، جواب رو میگیره و بهتون نشون میده. همه چیز زنده و مستقیم. مزیتش واضحه نه؟ داده ها همیشه به روز هستن. دیگه لازم نیست نگران رفرش باشین. محدودیت حجم هم نداریم. و چون داده‌ای کپی نمیشه، از نظر امنیتی هم خیالمون راحت تره. اما این حالت یه امای بزرگ داره. عملکرد گزارش شما مستقیما به سرعت و سلامت منبع داده‌تون بستگی داره. یعنی اگه دیتابیس اصلی کند باشه، گزارش شما هم رسما میخوابه. ضمن اینکه یه سری از قابلیت‌های پاور کوئری و دکس هم اینجا محدودتره. خب بریم سراغ اون یکی حالت زنده، یعنی لایف کانکشن. این یکم خواسته رو به قول معروف با کلاستره. اینجا شما به یه دیتابیس ساده وصل نمیشین، بلکه به یه مدل داده کامل و از قبل آماده شده وصل میشین. یه مدلی که شاید یه تیم دیگه توی شرکتتون روی انالیسیس سرویسز یا حتی روی یه دیتا ست دیگه توی خود پاور بی آی ساخته. مزیت اصلیش اینه که به یه منبع حقیقت واحد یا سینگل سورس آف تروت وصل میشین. یعنی همه تو شرکت دارن به یه سری عدد و رقم یکسان نگاه میکنن و دیگه هرج و مرج اطلاعاتی پیش نمیاد. داده ها هم زندن. اما خب این راحتی قیمتی هم داره. شما به همون یک منبع محدود هستین و دیگه خبری از جادوی پاور کوئری برای ترکیب کردن این داده ها با منابع دیگه نیست. خب تا اینجا با حالتهای اصلی کار آشنا شدیم. ولی صبر کنین، داستان تازه داره جالب میشه. پاور بی آی برای اونهایی که سناریوهای پیچیده‌تری دارن، چند تا راه حل پیشرفته و هیبریدی هم تو آستینش داره. حالت کامپوزیت یا ترکیبی همونطور که از اسمش پیداست مثل یه ماشین هیبریدیه. به شما این قدرت رو میده که بهترین‌های هر دو دنیا رو با هم ترکیب کنین. مثلا چی؟ مثلا میتونین جدولای کوچیکتون مثل جدول تاریخ یا محصولات رو ایمپورت کنین که سرعت گزارش بالا بره، ولی جدول اصلی و غول‌پیکر فروشتون رو به صورت دایرکت کوئری نگه دارین که داده‌هاش همیشه بروز باشه. یعنی دیگه آخر انعطاف پذیریه. و اما میرسیم به جدیدترین عضو این خانواده، حالت دایرکت لیک.
این یه قابلیت نسبتاً جدیده و مخصوص اوناییه که دارن با پلتفرم مایکروسافت فابریک و وان لیک کار میکنن. دایرکت لیک یه جورای جادوییه. سرعت فوق‌العاده ایمپورت رو با تازگی داده‌های دایرکت کوئری ترکیب میکنه. البته حواستون باشه که این یه قابلیت لاکچری و پریمیوم به حساب میاد. خب و این هم از برگ برنده شما. یه جدول کامل که همه این حالتها رو کنار هم گذاشته و مقایسه کرده. ببینید ستون‌ها رو داریم، سرعت، تازگی داده، محدودیت حجم، انعطاف پذیری، همه چیز خیلی واضح و خلاصه اینجاست. جدی میگم حتما از این اسلاید یه اسکرین شات بگیرین و یه جایی ذخیره‌اش کنین چون حکم طلا رو داره و قطعاً یه روزی به کارتون میاد. بسیار خوب. این جدول جمع‌بندی مثل یه نقشه راه برای ماست. حالا که این نقشه رو توی دستمون داریم، سوال اصلی اینه که قدم بعدی چیه؟ چطور میتونیم از این ابزارها برای ساختن یه مسیر حرفه‌ای و موفق برای خودمون استفاده کنیم؟ یادتون اولش از گزارش‌های کند و قدیمی شکایت داشتیم؟ شما الان دیگه فقط مشکل رو نمیشناسین، بلکه کلید حلش رو هم توی دستتون دارین. شما با دونستن این حالتها دیگه یه کاربر معمولی پاور بی آی نیستین. شما پایه‌های لازم برای ساختن داشبوردهای واقعاً قدرتمند و کارآمد رو دارین. ولی این تازه اول راهه. و این دانش شما رو دقیقاً میذاره تو دل این جمله فوق‌العاده مهم. آینده رو داده‌ها و هوش مصنوعی میسازن و شما میتونید بخشی از این آینده باشین. یاد گرفتن ابزاری مثل پاور بی آی فقط یاد گرفتن یه نرم افزار نیست. این بلیت طلایی شما برای ورود به دنیای هیجان انگیز آینده است. حالا اگه میپرسین خب چطوری واقعاً بخشی از این آینده باشیم، بذارین یه راه میانبر فوق‌العاده رو بهتون نشون بدم. اگه میخواین نه فقط پاور بی آی بلکه کل دنیای هوش تجاری یا همون بی آی رو از 0 تا 100 اونم به صورت عمیق و کاربردی یاد بگیرین، بهترین جایی که میتونم بهتون معرفی کنم کانال یوتیوب امیر هنرمند هست. امیر یه استعدادی داره که پیچیده ترین مفاهیم رو تبدیل میکنه به قدم‌های ساده و عملی. ویدیوهاش رو که ببینین همون روز میتونین از چیزایی که یاد گرفتین تو کارتون استفاده کنین. این کانال فقط یه کانال آموزشی نیست، یه ابزار برای متحول کردن مسیر شغلی شماست. جدی میگم همین الان یوتیوب رو باز کنین و کانال امیر هنرمند رو سابسکرایب کنین. قول میدم پشیمون نمیشین. خب دیگه من زیاد حرف زدم، حالا نوبت شماست که صحبت کنین. برامون توی کامنت ها بنویسین که شما بیشتر از کدوم حالت اتصال استفاده میکنین و چرا. بهترین تجربهتون با کدوم حالت بوده یا حتی بدترینش؟ بیایم از تجربه‌های همدیگه یاد بگیریم.